الان که این جسم سالم است، الان که این قوتها هنوز کاستی نگرفته است، الان پس عمل بکنیم. من پیشاپیش اطلاع میدم آینده نخواهی توانست. اگر بخوای خودت فریب بدی بگی در آینده دیگر این امکانات وجود ندارد، این قوه و این قدرت وجود ندارد، نگو آقا ما حالا که جوانیم. بابا این حرفا چیه؟ ما حالا که جوانیم. گفت در جوانی کار بکن که در پیری دیگه نمیتونی. الان کار بکن که بدنت سالم است، الان کار بکن که این اعضای بدنت نرم هست، این اعصابت نرم هست. فردا اینها کم کم مثل چوب خشک میشه.